قربانه. به آزاده جونم اومد. خوبی آزاده؟ چطوری؟ خوبی؟ سر کاره داره میره فکر کنم با سرویس سر کار. منتظریم تا خانم گیل بیاد. چطوری؟ چه خبر طاهر جان؟ خوش بگذره؟ رو شما؟ آره الحمدلله بد نیست. مشغول زایمان گرفتن و زایمانای نشسته و بدون اپی و مرسی. حرف نداری. آزاده طاهر جون فدات شم. یکی از ماماهای توانمند گوشوارم افتاد. یکی از ماماهای توانمندیه که بیلی can you give me one for my earring please something. یکی از ماماهای توانمندیه که هم دورای زایمان فیزیولوژیک اومده هم چیز اومده دورای کارآفرینی. حالا دوستم خودش از تجاربش بگه. خیلی توانمنده. ماشاءالله از ماما. رشت میشه ایران؟ آره خانم انجبی مدار منو میشناسن. بابا تو معروفی، هر دوتون آخه معروفی. نه بابا شما بزرگواری استاد. ماها کوچیک موچیکا نمیدونستیم که بابا شما میپریم خودمون خبر نداریم. شما لطف دارید. استاد ما شما بودین دیگه خانم دکتر. نه فرمایید. این چه حرفیه؟ من هر وقت شما رو میبینم انرژی میگیرم. یعنی واقعا کیف میکنم به خدا. هر دوتون بی‌نظیرین. افراد زیادی رو دارین تربیت میکنین، دارین این انرژیاتون رو به خیلی ها میدین. هر کسی تو ایران این کارا رو بلد. Would you please give me one? My earring fell down. I want this behind that. Can you find it for me or bring one new one please? Thank you. خیلی خوشحالم میبینم موفقیتاتون رو. خیلی لذت میبرم به خدا. من چند تا ماما هم پیشم سایمان کردن. خودشون ماما هم پیشم سایمان کردن. آره خوبه، خیلی خوبه. دورای کارآفرینی به دردت خورد؟ تونستی ازش استفاده کنی یا نه؟ آره خوب بود، ولی یه خورده خب صحبت‌های شما باعث شد که به خودم بیام بیشتر دیگه. یعنی یه تایمی و الان دیگه چون خیلی کار میکردم. خب الان یه کم محدودترش کردم. حالا یه تایمی و هم کلاس ورزش و زبانم رو یه خورده تقویت کنم و دیگه یه کوچولو دارم بیشتر رو خودم کار میکنم. آفرین باریکلا. چقدر عالی. خیلی خوبه. خانم دکتر ببخشید امروز اگه براتون امکان داره از خانم جانسون در مورد، چون من جدیداً مریضای اوپی زیاد دارم و اینکه خب خدا رو شکر متوجه میشم، تغییر پوزیشن میدم، ولی میخوام ببینم که مثلا باز راهکارهایی هست که توی، چون مامانا حرفمو خیلی خوب گوش میکنن، یعنی خیلی تونستم توشون نفوذ کنم، ولی اصلا خودم ولی اوپیا رو زود متوجه میشم، میچرخونم، چرخش میکنم. ولی میخوام ببینم که آیا بازم با توجه به اینکه خانم جانسون تجربهشون خیلی بیشتر از ماست، واسه رفع اوپی پوزیشن خاصی مد نظرشون هست؟ باش امروز ازش میپرسیم. الان داره ولی خب اصلا کاملا واضح اوپیا مشخصه. من چند وقت پیش با یکی از بچهای دیگه داشتم صحبت میکردم، اون متاسفانه نمیتونه تشخیص بده. بعد اینکه با همون اوپی که میان پایین پروسه لیبر خیلی طولانی، بعد ارست میده. حالا من خدا رو شکر از رو حالتاشون متوجه میشم، همون ناف تو رفته و دردای شک پینای شدیدی که دارن و تکرر ادرارایی که دارن و خیلی خیلی خوب متوجه میشم. الان چند روز پیشم داشتم باهاش صحبت میکردم، میگفت که مثلا من مریضام خیلی اوپی میشن. گفتم ببین یه جای کارت اشتباهه دیگه. بعد تو سزارین هم که میره با جراح اتاق عمل، بهمون دفعه گفتش که طاهره من الان تو اتاق عملم اصلا دکتر شکمو که باز کرد سر اوپی بود. گفتم ببین اینا رو باید زود تشخیص بدی. یعنی زود بتونی تغییر پوزیشن بدی، وگرنه همونجوری اوپی بیاد پایین ارست میده دیگه. آره اصلا از رو مادر معلوم میشه کی اوپی بچه‌ش. مادرای تنبل تو دوران بارداری شکم سفتا شلوول را میره، به زور نفس. نه اینا اوپی ان. اینا اصلا من چشم بسته میگم این بخواد بزاد اوپی میشه.
میشه فهمید از دوران بارداری. بعد استایلشون از دوران بارداری تغییر بدیم، یعنی هی بعد تمرینای اصلاحی بدیم بهشون. منتها خب خیلی از اینا روزهای آخر را میافتن میان پیش ما تو بارداری نیست ببینیمشون که بخوایم زودتر تشخیص بدیم، براشون یه پرکتیس جدید بدیم یا لایف استایل و نوع نشستنشون رو اصلاح کنیم. متاسفانه نه والا الان جدیدن دیگه خودم سلکت میکنم، مامانایی که روزهای آخر میان قبول نمیکنم. باریکلا. میدونین چرا؟ چون اصلا به خودشون هم میدونن، یا مثلا مامانایی که کلاس نمیان و اصلا قبول نمیکنن. من خودم حدود 2-3 هفته پیش 3 تا مامان رو قبول نکردم، چون از اول بارداری هی بهشون گفتم کلاس شرکت کنید یا مثلا اطلاعاتتون رو ببرید بالا، که بعد اینا آدمو اذیت میکنن. یعنی میافتیم تو پروسه زایمانشون، آدمو دوچار چالش میکنن، بعد تجربه این چند ساله آدمو کاملا زیر سوال میبرن. باریکلا آفرین. دقیقاً درست. خودم مریض سلکت میکنم، هر مادری رو قبول نمیکنم. آفرین. جان آزاده جون میگم اصلا به تحریزن آفرین. منم همینجوره، مادرایی که مسای آخر میگن خیلی فرص بودن با آدم، یعنی خیلی انرژی از آدم میگیرن. مجبوری یک هفته آخر اضافه با مادر کار کنی، خیلی برای آدم خسته کننده میشه. بعدم به خود تاریکی مثلا مریض سکتر میشه، مایز بود بعد درمیشه. آره دیگه من نمیکنم این کارو. باریکلا من خیلی خوبه. چون بعد میگن حالا تو میگی زایمان فیزیولوژیک، حالا مثلا اینجوری شد دیگه نمیگم بابا ما مثلا هفته 39 اومدیم، ما هفته 38 اومدیم، یا اصلا ورزش نرفتیم. باریکلا. اصلا بگو فیزیولوژی بدنت آماده نیست که بخوای فیزیولوژیک زایمان کنی. دقیقاً. واقعا این هنوز فیزیولوژیشون خرابه. اتفاقا خیلی خوبه که شما سلکت میکنی و مریضا رو دارین بهشون یه فرهنگ میدین که یاد بگیرن از اول پیش شما بیان. اینجوری هم قدر شما رو میدونن، هم قدر خدمات و سرویس هایی که میدونین، هم اینکه میدونن که شما تشنه مریض نیستین، شما کیفیت خوب میخواین ارائه بدین، نه اینکه تعداد مریض زیاد به هر وضعی بزاونین. چون ما واقعا ماماها بدنام شدیم دیگه، برای اینکه با هر وضعی میخوایم بزاونیم، بگیم زاوندیم. اما میگم تو ایران من دیدم دیگه، مثلا بچه‌ها با اسم زاوندن خودشون رو معروف میکنن، نمیگن که مثلا یه زایمان خوب سیف داشتم بدون تیر بدون پارگی، بچه آبکار خوب، مادر سالم. میگن من الان اینقدر زاوندمش. اصلا این کلمه خیلی بده، زاوندمش. یعنی زاوندمش یعنی انواع روش‌های اینویزیو رو من استفاده کردم، از حالا بریدن اپیزیوتومی تا فوندا پرشر یا اکسیتوسینه، یعنی این اصلا آمینیوتومیه، این اصلا هنر نیست. من فقط اول که از ایران رفته بودم، رفتم زیر دست یه مدرس انگلیسی، گفتم براتون تو کلاس، بعد فقط ذوق می‌کردم که مدل ایرانی‌ها نشون بدم خیلی اسکیلفولم، زود کیسه آب زدم، زود. اصلا نمی‌تونی اینا چی کار با من کردن، یعنی منو 2 ماه محروم کردن، یعنی بیچاره شدم، تنبیه شدم. اونجا بود من فهمیدم ما فرهنگ زایمان رو بد فهمیدیم. زایمان باید بکنه مادر، من نباید بزاونمش و این حالا طول میکشه. ولی اینکه شماها دارین افراد دیگه ای رو آموزش میدین، حداقل این ماماهای جدید میان پیش دست شما خودتون شدین پایونیر. من خیلی از این مسئله خوشحالم. شاید موج کوچیکه ولی در هر صورت از هر جای ایران یه موج در میاد. مثلا الان طاهره جون رشت، آزاده جون شیراز، لیلا مثلا تو ارومیه است، خبراشو بهم میده. میبینم که خیلی هم دارین اذیت میشین، خیلی جلوتون دارن وای میستن، خیلی میفهمم بریر دارن میشن، دارن براشون سد درست میکنن، اما شماها باعث شدین که یک فرهنگی داره تو مملکت ما راه میفته و این خیلی ارزشمنده. خیلی get to join us. و من واقعا I'm so happy to have all of you together. Hello girl, good morning. Where are you? I had all that and it wouldn't work. I had all that and it wouldn't work. That's why I was thinking you are always on time. I couldn't believe you are late because you're always earlier than me. There is some problem. But, well, I was out helping somebody else with the birth, a different person, but then anyway, I got home late and so anyway. Oh yeah, my God, you're here, Shiro. Every time busy. I'm proud of you. But one of these times it's not going to work because I don't know why my machine won't let me on sometimes. I can't figure it out. Anyway. Okay, it's okay. Anyway, I'm here. Okay.
Thank you. We were talking, Gail, before you reached. There are Yeah. midwives. They attended some classes with you, even in our optimal birth classes. So they were talking about their challenges nowadays they are engaged with. And today we are going to talk about optimal birth, right? And, Okay. so we will consider about her question at the end of the class. And if you let me, we start to have a 30 minutes talk about different stage of labor, and then we will go to this part that what is their challenges. If you let me first, I say hello to everybody. Okay. Let me get some. Yeah. Okay. Okay, one moment. Just one moment. I make it ready because I'm going to record and give it to you as well. It's supposed we record everything. Billy. I'm here. Yeah. Okay, leave it. I can't record it. Okay. Short video, I guess. I have to set up the record. Okay, let's start. Hello, everybody. Welcome to our fourth class of Optimal Birth. We are here. I am Leila with Gail Johnson to talk about childbirth classes. So this class is free online classes for all of midwives and doctors and all childbirth practitioners and interested. Hope to join with our class. I invite Gail, and we're going to talk about labor in childbirth classes with our expectant parents. Welcome, Gail. سلام دوستان عزیز، جلسه 4 کارگاه چایلدبرت کلاس رو داریم. کلاس های آمادگی زایمان که برای زوجها میذاریم با حضور خانم گیل جانسون و ما هر هفته یک شنبه ها این کارگاه رو برگزار میکنیم ساعت 8 صبح. امیدوارم که استفاده کنیم و سوالاتتون رو بپرسیم. امروز درباره زایمان میخوایم صحبت کنیم که توی چایلدبرت کلاس برای مادرها و پدرها ما چه مطالبی رو درباره‌اش صحبت میکنیم. Thank you, Gail. Please. All right. First of all, maybe could we ask them if they have any specific questions they want to know about active part of labor? Yes. So they can start thinking. Yeah. Please بچه‌ها میگن اگه هر سوالی دارین در رابطه فاز اکتیو لیبر فکراتون رو بکنین، هر سوالی دارین رو امروز بپرسین. میتونین حتی از الان که دارن ایشون توضیح میدن در نظر بگیرین و بعداً اون وقت در انتهای کلاس بپرسین. Yes. Okay. So I think we've talked a little bit about this before, but active labor is, of course, when the mother is ready to, she's opened maybe to 5-6 centimeters and she comes to the hospital or you begin attending her. And then what should you do? Well, the first thing you have to do is make sure that her blood pressure is still good. And you do a badge exam to see if she is dilating and how the baby is positioned, maybe by feeling, listening to heart tones. Perhaps you do some kind of a history. The important thing is try to not ask too many questions, because if a woman is in active labor and you begin to ask her a lot of questions, she's going to get out of the rhythm of birth. ایشون میگن که ما امروز میخوایم در رابطه با فاز اکتیو لیبر صحبت بکنیم. صدای من میاد؟ امروز میخوایم درباره فاز اکتیو لیبر صحبت بکنیم و ما توصیه میکنیم که وقتی یه خانمی وارد فاز اکتیو لیبر میشه میاد پیش شما که معمولا 4 تا 6 سانتی متر دیلاتاسیون هست، ازش زیاد سوال نکنیم. به خاطر اینکه وقتی شما زیاد از یه مادر سوال میکنین، اونو از اون حس و حال زایمان در میارین و مدام این مادر میره توی اون حالتی که فکر بکنه به سوالای شما و اون شرایط نرمالی که باید جلو بره و باید پیش بره رو از دست میده، در نتیجه از اون مسیر فیزیولوژیک خارج میشه. Yes, please. And the reason I say that is because labor is very similar in animals, and we all know and believe already that if an animal is in labor,
the farmer will tell you not to disturb the cow, or you will instinctively leave the cat alone, or you create a small, safe place for a dog. We're not doing that in hospitals for women. We're not doing what we know works for animals. And instead we do the bright lights, we ask questions, there's people, strange people coming and going, disturbing the peace. And sometimes labor will totally stop. دقیقا شما زایمان یک حیوان رو که در نظر بگیرید. Yes. Shall I translate? With your permission. میگن که وقتی که شما زایمان یه حیوان رو نگاه میکنی، حیوان که میخواد زایمان کنه کسی کاری بهش نداره، میره تو حس و حال غریزی خودش. ولی وقتی یه انسان که میخواد زایمان کنه میان همه دورش چراغ روشن میکنن، سر و صدا میکنن و اون مادر رو از اون حس و حال خودش در میارن و این باعث میشه که شما یه شکستی در پروسه هورمون‌هاش و پروسه عادی لیبرش ایجاد بکنین. پس بذارین که مادر با اون حالت تنهاییش، با اون حالت خلوتش بره جلو، حالت غریزیش بره جلو. Yes. So how can we overcome some of these things is maybe you need to give some thought about your behavior. What can I do to welcome this woman into the labor ward or the labor room with minimal necessary of using her thinking process? She should feel welcomed and comfortable and like you're tucking her into bed kind of feeling. پس باید سعی کنیم که مدلی باهاش حرف بزنیم که اون با اون حس خودش اونو همراهیش کنیم. حالا این رو بخوام ترجمه کنم خیلی سخته این ترجمهش، یعنی که شما اون حسی که داره رو باهاش تو حسش باهاش مشارکت بکنید، باهاش غرق بشین تو اون حالتش و فکر کنید که خود شما مثلا باهاش همراه هستید. Yes. Like when I attend a birth and I'm invited in to see what's going on, my job is to come in quietly. My job is not to come on and say, hi, here I am. My job is to come in quietly and wait until her contraction is over and then introduce, I'm here to help, just relax or whatever. But that's your job, is to help her get into knowing that you're going to serve her, you're going to wait on her. میگن که وقتی که مادر وارد این فاز میشه نباید شما با سر و صدا و هیجان بیاین اون حالتش رو به هم بریزید. ما اومدیم که آرومش کنیم، خیلی آرام میایم در کنارش، خیلی ریلکس میکنیم و این حس آرامش و ریلکس رو باید به مادر انتقال بدیم. یعنی در کنارش که قرار میگیری این مادر باید احساس نکنه یه فرد اضافه اومده یا یه هیجان اضافه رو، حالا ترس، هیجان خوشحالی، سر و صدا، هرچی، نباید اینو بهش بدیم. باید فقط اون از ما آرامش بگیره و اطمینان. Yes. It's not going to hurt, even in a hospital, if you take time to just see her as a person. You don't have to rush to put her on the belts. You don't have to rush to do a vag exam. You don't have to rush to get all her paperwork and things. You let her, every time she has a contraction, you should not be asking any questions. وقتی که مادر کانترکشن داره، درد داره، به هیچ عنوان ازش سوال نکنیم. وقتی هم که میاد تو بیمارستان بستری میشه، ندوین سری بریم معاینش کنین، سر دستتون کنین، بدوین نوار قلب بگیرین، فشار خون بگیرین، اینا رو سریع تون فکر نکنین کارهای حالا بعد پرونده نویسیشو انجام بدین. اصلاً بذارین مادر اون حس راحتیشو داشته باشه و شما همش فکر این نباشین که باید اون کارهای بیمارستانی رو اول انجام بدین و خودتون رو درگیر میکنین و مادر رو فراموش میکنین. در ذهن مادر هم درگیر این تنشن و اضطراب خودتون در کار میکنین. Yes. Even if when the woman comes in, you see and hear the sounds of a woman pushing. I don't know if have you had some ladies come to the hospital and they're already pushing the baby out? Yes. Have you had that? Yes. Oh, then it's useless. It's useless to even try and get a monitor on her. There's no point. The baby's coming out, good or bad baby. It's coming out, trying to find heart tones, telling her not to push, telling her anything. You have to move into her space and her energy and
just help deliver the baby. If you have other nurses there, they can run around and do what they need to do. But you, as the attending midwife, need to be totally focused on what's happening and make sure you tune into her space and keep her calm and just catch that baby. Yeah, you know, the most important thing that most of our midwives who are working in the hospital or as an individual private midwife, when they entered in the hospital, they think that they have first to finish their office work and their documentary file. And that's why they forget the mother. They miss the mother and her feeling. And as you said, when a mother comes with pushing, we had many cases like that. And I was faced in UAE, in Iran, and in other countries as well, not only in Iran. When the mother comes with pushing, all of the midwives and doctors, they are running and making more stressful condition for the mother. And most of their worries and fears is about not to filling the file, not to filling the documents. And they said, oh my God, just you fill this document because we will miss something, as if the baby will born. After that, we have many questions to answer to our head and HOD. So we have to give some confidence to our midwives that you have time to write this document or fill form. You can write it afterwards. Exactly. Exactly. You write on the chart, mother entered, Exactly. head visible. These are post notes. That's This it. is the best. This is the best. Right. ایشون میگن که وقتی که مادر میاد توی بیمارستان، حالا مثلا میگه شما ممکنه مواجه شدین به یه مادری که وقتی وارد بیمارستان میشه فوله و شما همتون وحشت میکنین، جیغ میزنین، داد میزنین، بپرش بندازش رو تخت، سری بچه رو بگیر، شانو واز کن. اصلا این رفتار باعث میشه اصلا اون پروسه حتی پوشینگ هم دچار اختلال بشه. سعی کنین جو آروم بکنین، خیلی ملایم به مادر بگین که خب داری زایمان میکنی، هیچ اشکالی نداره، همینجا میکنی. به پرسنل آرامش بدین، به پزشک، به مامای تیمتون بگین هیچ اشکالی نداره، چیزی نشده، آرام باش. حالا مدارک رو میخوای پر کنی، میخوای پرونده بنویسی بعد از زایمان، الان به مادر آرامش بدین، یک محیط ریلکس. به قول طاهره جون قرار نیستش که همه رو تخت. الان طاهره جون میگه همه مدل دارم زایمان میگیرم و این اطمینان رو به مادر، پرسنل، همکارای تیمتون بدین که تو هر شرایطی شما میتونین زایمان این مادر رو بگیرین، فقط آرامش الان میخواد. و همینه که ما باید انقدر اعتماد به نفس موقع زایمان پیدا کنیم که نذاریم محیط پر استرس و تنشن برای مادر ایجاد بشه. Yes. Yeah, I think we forget our job is to have a healthy mother and a healthy baby. And the bloody paperwork does not make a healthy mom and a healthy baby. Yes, we want hospital records. Yes, we need notes. But our job is to attend to the mother and the baby and make sure everything is well. And if someone else comes in the room, that you can tell them, write something down. I'm busy. Very good. ببینیم ما واقعیتش اینه که اومدیم ماما شدیم و کارمون اینه که یک مادر و بچه سالم رو به دنیا بیاریم. اولین وظیفه ما پس دادن یه بچه سالم و یک مادر سالم به جامعه است. از اولین کاری که میکنیم فکر زایمانی و اینی که بهش کمک بکنیم که زایمان کنه. ما وظیفمون این نیست که تون کار اداری بکنیم. البته جزء شرح وظایفمون هست که فرم ها رو پر کنیم، پرونده نویسی، که اون همه رو میذاریم آخر. یعنی هر آنچه که غیر از سلامت مادر و بچه هست رو میذاریم بعد از اون و اول از ارجحیت ما برای سلامت مادر و بچه هست. دوستان به قسمت آیتیمون گفتن ویدیوهاتون رو حتما روشن بذارید موقع کلاس. مرسی. Yes. Okay, so that's what you do when it's that urgent, because I've had two of my own grandchildren go to the hospital, but it's so late. I'm down here, they're in Canada, but so they went to the hospital with the midwives there. And when they got to the hospital, they had to pull their pants off, and as the pants are being pulled off, the head's coming out with it. I mean, yeah. They can't ask her a dumb question. When did you start labor? I mean, who gives a kid? You don't care right now. Exactly. You ask all these questions after.
Yeah, and mother in that situation, she can't remember when was her onset of the labor. Sometimes there, when you're asking such this question, and even you're asking, what is your husband job? What is your graduation? How old is he? Sometimes even I was mad. Even I was working in Dubai with our UK standard. So most of our nurses, the mother was on the bed, they were bringing 16 pages of file and asking too much question. I couldn't care mother for the birth because even they didn't give me time to talk to mother to explain to her how to do inhale, exhale. Just they were occupying my time just with asking questions and filling the form. So We think it's funny, but it's bad care. right. What do you do with when a man is hit by a car crash and his insides are falling out? You don't say to him, "Oh, when did you eat last?" I love it, your example. It is a fantastic example you told. ببینید دوستان، وقتی که یه خانمی با اون شرایط اضطراری و اورژانسی که میاد، شما اولین کاری که میکنین اینه که گفتیم فقط فوکوس کنین رو زایمان و دادن خدمات و سرویس. میگم که مثلا مثل اینکه یه آقایی رو آوردن تو تصادفات، تو تروما سنتر برای یک تصادفی، برای مثلا شکستگی داره خونریزی میکنه، بعد شما بهش بگین که مثلا تو دیشب شام چی خوردی. شما حساب کنید تو اون شرایط اورژانسی این فرد داره با درد و با اون شرایط اورژانسی، بعد شما اینو چیکار کنین؟ منیج کنین. بعد به این هیچ سوالات دیگه میپرسین. من داشتم تجربه خودم میگفتم ما یه سیستمی توی دبی داشتیم اجرا میکردیم. بیمارستانمون خب سیستم انگلیسی بود و کارمندامون هم همه انگلیسی و هندی بودن. بعد من داشتم زایمان میگرفتم، زایمان میگرفتم. به جای اینکه من با مادر موقع پوشینگ بگم که بیا نفس بگیر، زور بزن، زورتو اینجوری کنترل کن، این پرستاره انگلیسی می اومدن فقط فایل پر میکنن، 18 صفحه فایل. اصلا من وقت نمیکردم با مادر حرف بزنم که بگم خانم اینجوری نفس بده، اینجوری بازدم بگیر. و تمام این ذهن اینها شده بود که فقط فایل پر کنن و ما نمیتونستیم خدمات به مادر بدیم و داشتیم در تو با این صحبت میکردیم. خانم منجوی مدار، مرسی که همزمان همراه با خود چند تا از دوستان دیگرم داری مهمان این برنامه لایو ما میکنیم. بسیار عالی هستین، شما قابل تقدیرید. مرسی از دوستان شرکت کننده که اهمیت میدن به ارتقاء علمشون. Yes, please. But okay, so I think they've got the message now that they need to focus on what is happening and what they need to do to help her. Now, even if she's only 4 or 5 centimeters, she could come in crying. She could come in thinking that things aren't going well because people are not used to pain being okay. So your job is to comfort her and say, welcome, you're going to be okay. And if she's in the midst of the contractions and she's still clothed, but you want to rub her back to help her through that contraction, you do all of those things first. You rub her back. Then when the contraction's over, you say, look, let's get more comfortable. Then you can help her take off her clothes. Because even if she comes in contractions 5 minutes apart, in between contractions, you've got 4 minutes to talk to her, to help her get undressed, to get her orientated to the new situation. When she has another contraction, you stop. You stop. Even if you were helping her get into bed, if she gets halfway in bed and she gets another contraction, you stop and you rub her back. You hold her, you do whatever you can to comfort her and saying, it's going to be fine. Just breathe in through the nose, out through the mouth. Just breathe. When the contraction's over, then you can continue doing some things, or then you can ask her a question. When did labor start? And she'll tell you, oh, maybe about lunchtime. And it started then. Okay. And then she gets another contraction. Shut up. Just shut up and rub her back and love her. Thank you so much.
میگن که وقتی که مادر تو کانترکشن هستش وقتی که مادر با کانترکشن میاد، حالا ممکنه 5 سانت 6 سانت باشه، به هر حال میخواد جیغ بزنه، داد بزنه، با گریه بیاد، با هر شرایطی هست ولکامش کنین، بهش خوش آمد بگین، بهش اجازه بدین با اون حالت باشه، بهش نگین هیس خانم صداتو بیار پایین، خانم مادرای دیگه میترسن، خانم تحمل داشته. به هیچ عنوان به مادر شما آموزش نمیدین، به هیچ عنوان تربیتش نمیکنین. yeah, don't do it. No, it's okay, please. It's okay. و وظیفه شما اینه که ما بین کانترکشن هاش، اگر میخواین کمکش کنین لباسش رو عوض کنه، اگر میخواین کمکش بکنی، ازش سوالی میخواین بپرسین، ما بین کانترکشن ها اون 5 minutesی که هستش، 5 دقیقه‌ای که هست، شما 4 دقیقه میتونین ازش حالا سوال بپرسین، یا میخواین لباسش رو عوض بکنین، یا میخواین خدمات خاصی بدین. ولی وقتی که کانترکشن شروع میشه، وقتی که دردها شروع میشه، به هیچ عنوان نه ازش کاری میخواین، نه صحبت میکنین، نه سوال میکنین، نه خدماتی بهش میدین. فقط آرام باشین، فقط پشتشو ماساژ بدین. همین. یعنی در زمان کانترکشن سکوت و حمایت روانی و عاطفی، اون هم بدون صدا و دیستربنس. فقط یک ماساژ پشت. Yes, please. دوستان عزیز، اونایی که عزیزانی که تازه جوین شدین، لطفاً ویدیوهاتون رو روشن بذارین. مرسی. You know, when she first comes in, other things you can say, oh my goodness, you're going to have a baby. How beautiful you are. You're just glowing. I mean, say something where she feels empowered, where she feels joy is coming to her. Not a bunch of banging and clanging and machines and people. All those things terrify them. What do I need all this? Is my baby in trouble? You know, she moves into panic because the staff is panicking. The midwives and the nurses and the environment set the tone for the whole labor. وقتی که مادر میاد پیش شما، بعد تمام کلمات و ابریویشن های ایمپاور و توانمندسازی برای مادر به کار ببرین. مثلا وقتی که داره درد میکشه، داره جیغ میزنه، بجن که بگی وای چرا اینجوری میکنی، دیگه وای چقدر خوشگل شدی، چقدر صورتت داره گلوینگ میکنه، چقدر میدرخشه، چقدر چهره فرشته‌گونه‌ای پیدا کردی، چقدر چهرت نورانی شده، چقدر زیبایی روحت روی صورتت داره خودش رو نشون میده. باید به مادر کلمات امید بخش بگین، باید تمرین کنیم. یکی از راههایی که ما باید یاد بگیریم رو خودمون کار کنیم اینه که اول با خودمان مهربان باشیم، با خودمون تمرین کنیم، نکات مثبت خودمون رو جلو آینه وایسیم بگیم، بعد آروم آروم اینو رو آدم‌ها پیاده کنیم. یعنی کلمات مثبت رو در زندگی، در خودمون و در اطرافیانمون پیدا کنیم و بگیم، چیزهایی که زیباست وجود داره و شاید خودش متوجه نشه. پس یاد بگیریم که از الان کلمات ایمپاورینگ، توانمندسازی رو بگیم برای خودمون، برای همکارانمون، برای دوستمون، شوهرمون، بچه‌مون و رو مادرانمون. و این خیلی خیلی مهمه، به جای اینکه بخوایم کلمات مایوس کننده بگیم. من حالا به فارسی میگم که ایشون هم متوجه نمیشن، ولی من تو ایران دیدم مثلا مادر داره مثلا داد میزنه، دعواش میکنن، خانم چه خبره، اینجا گوشی رو سرت، یا مثلا خب میخواستی نزایی، میخواستی بری سزارین بشی، حالا که شده تحمل کن. یعنی یا مثلا میگن خانم دیگه این بچه جلو نمیاد، دیگه ناامیدش میکنن. مادر یه دفعه خالی میشه، مثل یه توپ باد خالی میشه. به جای اینکه اگر حتی پیشرفتم نمیکنه، بهش بگین که عزیزم تلاشتو بکن، ما کنارت هستیم. به هیچ عنوان نمیگیم تو دیگه موفق نمیشی یا پیشرفتت کند شده یا slow progress شدیم. I'm talking about some words that we have to use during a mother labor time. For example, you know, we have to change and transform our words. For example, a mother is with a slow progress of the labor. Some of doctors and midwives, they come and frowning and they look after the mother, put their hand on the wrist and says, I don't think so you will progress anymore. I guess you have a slow progress, or we have to think about cesarean section. Suddenly mother get disappointed, and even if she was slow progressing, then she will stop completely. So we have to work ourselves first to use empowering words for ourselves. Be kind with ourselves, then be kind and practice with others around us, environment and our surroundings. And then we can try with our clients. Because very important, this body language and the way of talking, it's very important that our we midwives should work on that and practice on that. Right, and even as you say, even if the labor is slow, there's nothing wrong with slow labor.
if the heart tones are good, the membranes are intact, the mother's maybe been having contractions all day, but they're not strong contractions. She doesn't know that. She knows what she's feeling. So you need to tell her, oh my goodness, you know, I did this one today. This is your uterus. This is your cervix. What's happening right now is this is pulling up before it opens up. And what you're doing right now is you're doing a lot of work here on your cervix, and it's pulling up, and soon it's going to open up. Why don't you take a nap? Why don't you just lie down and rest and sleep here for a while if you don't want to send her home? If you want to send her home, say, oh my goodness, all these contractions are moving the baby down. It's softening your cervix. It's helping it to open up. Now you can go home if you wish, or you can lie down and sleep here. But there's nothing wrong is the point. It's been misinterpreted by the mother that she's in active labor. But she doesn't know. But you can't just say, you came here and you're doing nothing. You always have to say something good is happening. میگن که همیشه باید به مادر بگیم که حتی اگه اسلو پروگرس بود بگیم که یه چیز خوبی داره اتفاق میفته. همیشه حتی توی توقف پیشرفت یا اسلو پروگرس دنبال نکات مثبت دیگه بگردیم. مثلا مادر میاد میبینین که پیشرفت نمیکنه، ولی شما پوینت های مثبت دیگر در کنارش میبینین. مثلا میبینین کانترکشن داره، به مادر میگین که ببین درسته الان انقدر موندی، ولی ببین چه کانترکشن های خوبی داری. یا مثلا براش بگیم که وقتی که مثلا میبینید دیگه واقعا پیشرفت نکرده و خیلی اسلو پروگرسه، اشکال نداره اسلو پروگرس باشه. قلب بچه اگه خوب هستش، اگه کانترکشن داره، به مادر بگین که برو خونه، ببین مثلا این فشارهایی که اومده سرویکست انقدر باز شده، حالا میخواد اینجوری بشه. خب تو اگر بخوابی استراحت بکنی این دهانه بازتر میشه، لگنت باز میشه، این راحت‌تر سرویکست باز میشه. یعنی نوع بیان کلمات، فقط کلمات مثبت و به جای اینکه بگیم کلمه منفی رو بگیم، مثلا بگیم که خانم پروگرس نکردی، خانم دیلاتاسیونت متوقف شده، چاره‌ای نیست. ولی به جای اینکه ما اونو بگیم یه چیز دیگه می‌بینیم. مثلا نگاه می‌کنیم اوورال مادر رو می‌بینیم، خب مثلا بدون اکسیتوسین داره این کانترکشناش میره بالا. یا مثلا می‌بینیم که به فرض مثال خیلی مادر پر انرژیه. اینا رو میگیم تو الان مثلا انقدر مادر پر انرژی هستی، تواناییشو داری که این مراحل رو طی کنی. درسته کند شده پیشرفتت، ولی با استراحت، با خوردن مایعات برو خونه. اگر که این دردها همینجوری ادامه دار بشه، این باز میشه، سرویکست نرم میشه و آروم آروم 10 سانت باز میشه. It was one of the questions, dear girl, that they were asking. Some of midwives were asking about OP position. One of midwives, her name is Tahere. She is a trainer of some other junior midwives, and she says one of my midwives always has OP, optimal occiput cases bring for the birth. She's so much suffering from this difficult labor of mothers, and I was wondering how her clients most of time are engaging with OP position and a slow progress, and most of them they will be exhausted, then proceed for the cesarean section. What do you think for such junior midwives, that what you suggest them, that what they do before and how to manage OP during labor, not to get exhausted and not to lose their confidence, and even they don't be blamed later with mother that, oh, I did too much effort, but I went for cesarean section. What was your role as a midwife? You promised me you will help me to birth, but I haven't gone. So what do you suggest for such discuss? I explain in Persian to them. دوستان اینجا یه سوالی که دوستان پرسیدن خانم رفعتی، که پرسیدن که من دانشجویانی دارم، ماماهای جونیوری دارم زیر دستم کار میکنن، که این ماماهای جونیور اینها معمولا وقتی که برای زایمان مادر رو میارن همه بچه‌ها اوپی ان و من بهشون هرچی خودم کیسای اوپی خودم رو خیلی خوب مدیریت میکنم، اما جونیورها که میارن این نمیتونن مدیریت کنن و مادر کارش به سزارین و عدم پیشرفت میرسه و ما میخوایم ببینیم واقعا چی کار بکنیم که بچه‌هایی که تازه شروع کردن این کار زایمان رو با این
موزل برخورد نکنن، چون ماماها اکثرا وقتی کیس اوپی میاد خب به ضررشون میشه، یعنی بدنام میشه دیگه کارش، این همه زحمتش، تلاشش، خستگی رو تنش میمونه، مادرم سزارین میشه، آخر سرم میگن این کاری نکرد واسه ما، قول داده بود زایمان ما رو بکنه، زایمان فیزیولوژیک بکنه. درسته طاهره جون؟ Okay, we all know that in OP babies the head this way, right? خب ما الان میخوایم درباره اوپی صحبت کنیم. این سوال شما بود که میخوایم در رابطه با مبحث اوپی، مدیریت اوپی در لیبر صحبت کنیم. Okay, so the baby is pushing on her back. So get her off her back. ببینید بچه داره رو پشت داره فشار میده، پس ما باید پشت رو بکشیم بالا. اوکی؟ And rub her back. You'll feel the head right here even. Sometimes you can feel the head right here. And so then you're going to have to push on her back and rub her back. But get her off her back. Get her on hands and knees. ما باید وقتی که روی کمر بچه، پس ما باید شروع کنیم کمر رو بیاریم بالا، خالی کنیم و شروع کنیم به ماساژ دادن کمر. و بعد چی؟ مادر رو بگیم 4 دست و پا قرار بگیره، یعنی روز 4 زانو بشه. یعنی ما باید فشار رو از رو کمر برداریم، بندازیم پایین، کمر رو خالی کنیم، چون بچه رو کمر افتاده. Yes. Okay, this is the mother now, not the baby. الان این مادر مثلا. You're going to get her on her hands and knees with her bottom in the air and her head on the bed and her bottom in the air. دیدین That's how you چجوریه؟ want the mother. اینجوری. یکی از دانشجویان I can ask one of a student if there is any bed they show this position. خانم انجوی از دانشجوهاتون میتونن کسی این پوزیشن رو اینجا نشون بده؟ تخت دارین نشون بدن ببینیم متوجه شدن یا نه؟ ببینید سینه روی تخت باشه، مادر سینه‌اش روی تخت باشه، 4 زانو. آره برو اون بالا. They are showing. One of the students midwife is showing. سینه‌تو بپوش. آفرین باریکلا عالیه. مثلا همون جوری هم ویدیوتون بود داشت نشون میداد. قربونت برم خانم انجوی. Yes. Is it true? No. سینه‌تو بخوابون گلم. دستتو بخوابون. Because I told you this. I told you this before. You've got to swing the baby around to the front of the belly. Yeah. So if you get her up with her head on the bed and her butt in the air, it pulls the baby out of the pelvis a bit. Yeah. So the baby can roll over. Is it true? This position is true that the student is showing? What? Yeah. یه خود بیا بالاتر با سنت قربونت برم. بالاتر زانو رو خمتر کن. سینه کامل، یعنی کامل تا زیر سینه توی تخت باشه. دستت هم بر بالا قشنگ خودتو بخوابون. هر چقدر با سن بره بالاتر برای اوپی بهتره. سینه رو بخوابون رو تخت. The butt has to be in the air and the بیبی رو نگاه کن مادر این شکلی. The head is down and the butt is up. بک بره بالا، کمر بالا، با سن بالا. آفرین. Very good. This is the nice position. Yeah? Yes, Gail, is it true? Very good. What? Yes. Exactly. Very good. I can't see what the other girl is doing. I can't see what you said. You can't see? Okay, I saw. Okay. Okay. I'm your observer assistant. I'm checking them. I can't see what she's doing. But and then you have to tell her that you can deliver your baby in this position. All I'm trying to do is take away some of your pain, and I'm trying to help the baby swing around. Never tell her baby's in bad position, baby's not coming out, we're going to have to do a C-section, you're in too much pain. You have to say, I'm going to try to give you some positions to make you more comfortable, where I can massage your back. Even if she's just lying on her side, I can rub your back for you. I can put heat on that. There's nothing wrong. You're 5, 6, 7 centimeters. I know it hurts. It's really bad. But let me try to help you. Make you more comfortable. Yeah.
فقط مادر رو کاری کنید آروم راحت بشه، احساس راحتی کنه. همین پوزیشن رو قرار بدین، پشتش رو براش ماساژ بدین، خالی میشه پشتش، اوپی میچرخه. و اینکه هیچ وقت به مادر نگین که پوزیشن بچت بده یا بهش نگین دردات بده. اصلا این کلمات رو به کار نبرین. اگر اوپی رو دیدین سکوت کنین و به مادر بگین که من میخوام بهت کمک کنم که پوزیشن بچت رو کمک کنیم بچرخه. میخوام پشتتو ماساژ بدم. حتی نمیگیم که بچت پوزیشنش بده، میگیم میخوام کمکت کنم پشتتو ماساژ بدم. حتی اگه مادر به پهلو خوابیده، همون حالت پهلو نگهش دارین، فقط پشتشو ماساژ بدین اگه براش سخت این پوزیشن باشه. یعنی فقط مادر در یک شرایط راحت بدنش قرار بگیره و این خودش خالی میشه اون قسمت، و آرامشی که مادر پیدا میکنه باعث میشه که خود به خود ریلکس بشه و بچه راحت تر بچرخه. Yes. Okay, this is the position for hands and knees. What I want them to do is knee chest. That means the mother is on her hands and knees, but this part, she's to be like this. Her head is to be on the bed, like this. Yeah, exactly. پوزیشنایی که برای اوپی این دوتاست، ولی مخصوصا این پوزیشنی که از همکار خانم انجایی مدار انجام بدن بهترینه. یعنی هرچی سینه بره روی تخت و بالا پشت باسن بره بالاتر بهتر هستش. Yeah. Sort of like this, but then I want her on her knees. ببینین این پوزیشن ولی با رو زانو باشه. I want her butt higher than her head. باید ببینین این پوزیشنی که میبینین لباس قرمزه، ولی باسن باید بالاتر از سر قرار بگیره. یعنی مثل اون، ولی هم مدلی که دوستمون الان انجام دادن اون حالت قرار بگیره و پشتش رو ماساژ بدین. حتی 5 سانته بهش امید میدین که هنوز میتونین با پوزیشن این کار انجام بدین. Yes. So then the baby can come out a little bit and move around. ببینین اینجوری که قرار میگیره بچه، نگاه کنین لگن که این حالت میره بالا، میتونه بچه بیاد پایین و راحت تر بچرخه. Yeah. So never ever tell her. You can tell sometimes, you know, the baby's not in the easiest and best position. Let me try to see if we can do things to help you. That's where, if you learn Spinning Babies, you remember Spinning Babies website? They can go there and see a lot of things on Spinning Babies website. بله، میگن که همون به نام اسپینینگ بیبی یا چرخوندن بچه که وبسایت شما داریم، متوجه فکر کنم تو ایران فیلتر هستش. منتها ما اون مانورهای اسپینینگ بیبی رو توی دوره‌های پیشرفته زایمان فیزیولوژیک گفتیم و داریم که اونجا آموزش دادیم. میگن فکر شما هم دسترسی دارین به اون وبسایت ها که گفت نمیدونن، ولی تو اونجا ما تو اون دوره گفتیم که اصلا یه دوره های پیشرفته هستش که داره تو انگلیس اجرا میشه. فقط کارش همینه، یعنی انواع روش های کاریوپراتیک هستش، پوزیشن هستش، ریلکسیشن هستش که میشه. دوستان لطفاً ویدیوهاتون روشن کنید. Yeah. Okay, this is how this would be for a posterior baby. Back pain, right? پس این برای پوستریور. مادرها معمولاً از درد کمر خیلی آزار میبینن که این دوتا پوزیشن بهترین پوزیشنه، هم برای درد طولانی کمرشون و هم برای پوزیشن چرخوندن اوپی. Can you read that? Yes. I cannot read properly, but I will try. I try it again. It's not very clear. It's written use firm pressure on lower back and that's in French. Yeah. Okay. Hot or cold compresses is the next one. بله، حتما یه دونه کمپرس سرد و گرم میذارین روی کمر، یعنی یه دونه کمپرس سرد میذارین، یه کمپرس گرم میذارین. So getting off of her back, that's the other one. رو پشت میشینه. رو پشت قرار. Remember, a mother comes in with these feelings.
یادتون باشه برای اوپی مادر با این احساسات میاد. ببین نورمال ایموشنایی که برای خانم میاد با اوپی یکیش اکسایتمنت، خیلی هیجان زده است، ریلیف، کالم، استرنت، کانفیدنس، فیر داره، ترس داره، انگر، عصبانیت داره، پنیک، ترسیده، یعنی ویرینس هستش، یعنی اینکه دوست داره لباس نپوشه، کلافه هست، سلف داوت داره، به خودش شک داره این مادر. و ما این احساسات رو دقیقاً یه نورمال فیلینگایی هست طبیعیه که یه مادر داره، حالا خوشحال، ناراحت، ریلیف شده، آروم، احساس قدرت میکنه، بعضی وقتا احساس کانفیدنت و اعتماد به نفس شدید. هر کدوم از این احساسات نشانه این که مادر توی پیشرفت هستش و توی نورمال لیبر رفته. این یادتون باشه، این ایموشن ها رو، این احساسات و اینا خیلی مهم بود. خب من مهناز جون نیستم که صداش خب yes. What have we got? Yeah, it's okay. Okay, I guess our time is getting finished. If you want to close the session and ask question, or if you want to continue your topics. Let's ask. Let's see if they've got some questions. اوکی دوستان، فکر میکنم مبحث امروز دیگه ما تایممون داره تموم میشه. اگر سوالی دارین بپرسین لطفاً، ویدیوهاتون رو روشن کنین، سوالتون رو بپرسین. لطفاً همگی ویدیوتون رو روشن کنین، چون سیستم آیتی ما اگه شناسایی نکنه شما رو دراپ میکنه، میندازه از گروه. چهره ها باید شناسایی بشه که بدونن یه موقع افراد اضافه نیان تو کلاسای ما. مرسی. بفرمایید. من یه سوال داشتم. بله. یه بار که تو دوره زایمان فیزیولوژیک پیشرفته در مورد، چون من اصلا به صورت روتین اپی نمیدم، مخصوصا که دیگه جانسون رو باشون آشنا شدم و دیگه اصلا اپی نمیدم. آفرین. فقط من 2 سوال داشتم. یکی این که گاهی اوقات چون تو پوزیشن سیتینگ روی صندلی زایمانی که زایمان میگیرم زیاد رو صندلی زایمانی زیاد مشکل ندارم، یعنی قلبو چک میکنم قشنگ F4 اوکیه. ولی وقتی که گاهم پیش میاد مثلا یه مادر چاقه اصلا همکاری نمیکنه، هی میگه زانوام درد گرفته و فلان، میبرمش لیتاتومی میخوابونمش. من اینو یه بار دیگه هم سوال کرده بودم از شما. بعضی اوقات میبینیم مثلا F4 تا 80 اینا میاد که اون موقع دیگه نمیتونم خیلی خونسرد باشم، ترجیح میدم یه اپی خیلی کوچیکم شده بدم. فقط من میخوام اینو سوال کنم که اگر احیانا تو اون پوزیشن هست و یه خورده افت داریم بیا اپی ندم و این بخواد بیاد بچه بعد حال نمیاد. من برای همین اصلا از زمانی که دیگه دوره زایمان فیزیولوژیک پیشرفته یاد گرفتم فکر کنم تو این همه زایمانم 2 مریض و لیتاتومی خوابوندم، اصلا لیتاتومی نمیخوابونم. انقدرم خود مامانا راضیان از این پوزیشن، چون همسر پشت میشینه، مادر جلو رو صندلی زایمانی، خودم هم پایین تر میشینم. ولی این برام خیلی فکرمو مشغول کرده که اگه بخوام فرصت بدم و اپی ندم آیا بچه بد حال نمیشه؟ اینو بزرگواری میکنین سوال کنین. حتما. یکم راه کاهش پارگیام در درجه 1 یا 2 میشه، بیشتر از این اصلا پارگی نداشتم. تو پارگی های قبلا فرموده بودن که پرینه رو گرم و سرد کردن یا استفاده از روغن ها تو میزان پارگی تاثیر خیلی زیادی میذاره و واقعا من نتیجهش رو دیدم. میخوام ببینم آیا چیز جدیدی اضافه نشده؟ مرسی، ممنونم. حتما ببینید من میپرسم اینو. They're asking, actually it was very overwhelming words that she was talking about now, and she is telling that after that I had these courses with you about optimal birth. I never use any more episiotomy for my mothers. I learned from your optimal birth courses. Till now only I had 2 episiotomy, and I learned from you. She's appreciating your training, that how much was helpful. And thank you, Mrs. Gail Johnson, empowering midwife and telling them how to improve their
practice. She has one more question, and she says that because sometimes I have some fear and I get sometimes very scared when I face with some cases that fetal heart rate of the baby will drop to 80 at the time of pushing, and I get very scared to manage that risky time. I try to not to provide episiotomy, but sometimes I do a small episiotomy because of the fear and because of the risk management. What do you advise us in that situation? You told us that we should be calm, we have to manage it, but do you have any other advice? Because in our place, if we drop to, if our fetal heart rate drop to less than 80, it's so risky, and we have to go for legal case, and maybe they will sue against us. Would you please advise how we manage it and don't proceed for any more episiotomy, please? Thank you. Okay, first of all, it depends what the normal heart tone rate is. If a mother labors with heart tone rates 150s, 160s, 140s, and then it drops to 120 or 100, we don't worry. But if a mother's normal baseline in labor is 130s, 120s, and it starts dropping the same amount, like 30 beats or whatever, we're not so worried. We're all hooked on that damn machine. So if I go from 150 to 110, we think, oh, everything's still okay. But if it goes from 130 to 90, we start getting worried. But it can be in some cases, I agree. The other trick you can do is push the baby's head back. If you see like this much head and the heart tones are worrying you and you're wondering about episiotomy, push the baby in between contractions. Push the baby's head back in a little bit and see if the heart tones go back up. Because sometimes it's head compression. Yes, that's good idea. میگن که برای اینکه بخوایم مطمئن بشین که اون کامپرشن و فشار روی سر هست که باز دچار دراپ شده یا برادیکارد شده و میخوایم مطمئن بشین که هست یا نه، یک که اول از همه این که مثلا شما بیسلاین نرمال مادر بچه 150 بوده، ما انتظار داریم موقع پوشینگ به خاطر فشاری که به سر میاد حتی به 110 هم برسه و این نرماله، اصلا نباید نگران باشین. یا مثلا فتال هارت ریت بیسلاینش 120 تا 130 بوده بیبی، الان رسیده به 90، اوکیه، به خاطر اینکه هد کامپرشن هستش. اما برای اینکه میخوایم ببینیم که دسلریشن هستش یا نیست، یکی اینکه حالا همون بهتون گفتم اون نوارهای NST رو که بهتون گفتم CTG رو بعد چک بکنین که دیگه اون تکنیکو بهتون گفتیم، دیگه اینجا تکرار نمیکنم چون دیگه مال کلاسای زایمان فیزیولوژیک پیشرفته است. دوم میگن یه کار دیگه کنیم، وقتی که کانترکشن داشت سر بچه رو آروم هول بدین به عقب. اگر دیدین که 2 تا انگشت کوچولو بدین، یه کوچولو رفت عقب، دیدین که اون ضربان قلب از اون پایین مثلا 80 تا پیکاپ کرد رفت بالا، پس بدونین این فشار رو سر هد کامپرشنه، پس جای نگرانی نیست، دسلریشن لیت دسلریشن نیست. پس اینجا با اطمینان میتونین به کارتون ادامه بدین و تصمیم بگیرین. And if you think it's like a short cord, or if you're more worried it's a cord around the neck, which you know is not usually a problem, but if she's really worried, you can still deliver the mother without doing an episiotomy, and she may tear a little bit, but you know, I understand the feeling. I've been there. I've had that situation, and sometimes the babies come out kind of floppy, and but we can help that if that's what it is. And it depends how long the heart tones are down. I mean, if the heart tones don't come back up when you push the head back in, then you maybe have more concern and you need to get the baby out.
میگن که حتی اگر تو این شرایط هم باشه شما نیازی نیست اپیزیوتومی بده، میذارین همون حالت بچه به دنیا بیاد. ممکن یه خود فلپی هم باشه. میگه من دقیقاً حستون رو درک میکنم، حتی خیلی وحشت میکنین که بچه اومد یه بچه فلپی تحویلتون داده بشه. اما اصلا نترسین. اگر که شما سر روی خود هول دادین، دیدین که قلب کشید بالا، اصلا نگران نباشین. و اینکه حتی اگر این بدون اپیزیوتومی نمیاد. ببینید من دفعه پیش هم تو کلاس زایمان فیزیولوژیک پیشرفته بهتون گفتم اپیزیوتومی نمیکنه، زایمان رو تسریع نمیکنه دوستان عزیز، برخلاف اینکه فکر میکنیم تا اپی بدین بچه میپره بیرون. اصلا یعنی شما حتی ممکنه با همون وضعیت مادر بزاد ممکنه یه مقدار پارگی بده، ولی هیچ اشکالی نداره، بهتر از اپیزیوتومی. بزنین با همون وضعیت با همون پارگی طبیعی حتی پارگی بزرگتر هم بیاد بدون اپیزیوتومی. و اینکه بهترین راه برای اینکه اطمینان از کار خودتون پیدا کنید، و من میدونم در ایران شما با مسائل قانونی در ارتباطی، میدونم شما حتی همکاران متخصص زنان بنده خدای ما که میان ما رو ساپورت میکنن اونا هم زیر سوال میرن به وسیله خانواده، به وسیله پزشک قانونی. کاری که میکنین کار محکم کاری کنین، CTG بگیرین و تمام لیت دسلریشن الی دسلریشن ها رو ثبت کنین، تمام ضربان ها رو ثبت بکنین. بهتون گفتم تو کارگاه NST حتما شرکت بکنین. نحوه قانونی نوشتن NST برای مامایی که زایمان طبیعی میکنه خیلی مهمه. I'm talking, I add to your words, to your beautiful, brilliant words, that because I know Iran condition and some of countries, they are engaged with some legal issue. And sometimes even the client will go and sue against the midwife, because independent midwife and even gynecologists who are deal with normal birth, they have to answer to all of this later. So I was explaining to them, you have to make yourself very strong and try to write your legal document completely. If there is any drop, check in your CTG if it is late deceleration or it is early deceleration. Because early deceleration that is continuously with the contraction, it's normal, it should happen, it's a sign of progress. And if you monitor and record later, if they call you in the court, you can convince the court people that it was not your mistake, it was normal physiologic process of the descent of the baby and the birth. Because we had like this issue too much in Dubai as well, and we had some clients that they went and they made sue against us. With this CTG report, this CTG chart, we could survive ourselves, and they could not make fight against some of us. But why did they sue? Was the baby damaged or what? What was the reason for the suit? Actually, we had one Chinese, Japanese mom, and I had some Australian students. So when the mother was getting, we were doing continuous charting, because in Dubai that time, the doctors, they were pushing us to monitor and record all of the CTG continuously. When my students, they were so junior and they didn't know how to talk in front of the mother. Suddenly they came, called me and said, Leila, come, there is some deceleration happen. It was early deceleration. It was not that much big issue, but husband kept it in his mind. After the birth, everything gone smooth, but after that, baby admitted in an ICU, in NICU. And very big charge and too much hospital charge happened for them. For financially, they went under the pressure. After that, they went to insurance company and sue against me that she didn't do prompt urgent action when the baby was in deceleration. So it was, God was with me, and I had recorded everything. I was writing everything. So nobody could do anything against me. And this survived me because I could talk scientific way and I could explain it was normal process of the birth. So it is some of the problems that we have with students. Students say some words in front of clients and mother and husband that they will keep in their mind, and later they will use of you. Yes. This is the problem. Try to keep all of your legal records always in your hand. Well, this is why sometimes you have to word things like let's say you get. Yes. Let's say you get some decels because the mother's in a bad position and the baby doesn't like it. You just say, your baby doesn't seem to be as happy. I think if you rolled over on the other side, you as you say, you have to learn birth talk.
also to reassure the mother too. You don't want to say, oh, that we're getting terrible heart tones in this position. We have to say, you know, that I know you're tired and the baby's tired a little bit. Let's change positions. Or your language is very important in birth. And I told you that when we started the class, just welcoming her into the labor room. You have to watch your language, right? Exactly. خانم گیل میگن که شما باید رو مهارت‌های برت تاکتون خیلی کار کنین. ما بهش میگیم مهارت‌های برت تاک، یعنی صحبت‌های زایمانی. مثلا اگر دیدین که دسلریشن کرد بچه، به مادر نگین که بچه قلبش افت کرده، بهش بگین این کلمه رو به کار ببرین، بگین که بچه خیلی خوشحال نیست، بیا با هم پوزیشن تو عوض کنیم، یه خود خوشحالش کنیم. ببینین یعنی اینا خیلی مهمه. این مهارت‌هایی که به عنوان یک ماما دارین باید حتما رو این کلماتتون، نوع استفاده از کلمات در لحظه زایمان خیلی کار کنید. Yes. Okay. And I'm not against episiotomies if it's going to save a baby's life. For heaven's sakes. میگم من خیلی مخالف اپیزیوتومی نیستم اگه شما فکر میکنین که با هر شرایطی نباید بدیم، اما ترجیح میدیم که بی دلیل این کار انجام نشه. Any more questions؟ سوال بیشتری دارین دوستان؟ اگه سوال دارین. خانم دکتر راههای کاهش پارگی پرینه. She's asking about the ways and techniques to reduce perineal tear. For what? A tear? Techniques to reduce perineal tear. Perineal Oh, tear. well, we use olive oil. And روغن‌ها استفاده می‌کنیم، همون روغن‌های کرمایی که بهتون we use olive oil and we change positions. We like I said, I have less tears on hands and knees. I have less tears when the woman's lying on her side. میگن که یکی هم که تغییر پوزیشن هستش که کمتر اگر که مادر 4 زانو زایمان کنه، 4 دست و پا، و یا اینکه به پهلو زایمان کنه، میزان تیرها پایین میاد. And also you have less tears if you're not telling her to push. Let the mother push as hard as she wants. When it hurts and burns, tell her to breathe. Let it stretch. Put warm compresses on. Keep your hands there. Keep it warm. All of those things. Don't tell her to keep pushing. If she says, "Oh, I can't," then let her breathe it. Let it stretch. میگن دقیقاً یکی از تکنیک‌های خیلی مهم اینه که موقعی که مادر داره پوشینگ میکنه بهش نگین زور بزن. برعکس، اگه بهش نگین زور بزن و خودش زورای خودش رو بزنه، به جای اینکه وقتی داره سر میاد، به جای اینکه سر اون لحظه داره میاد و مادر داره زور میزنه، بگین به جای زور نفس بکش. خانم یکتا سر زایمان با من بوده، حالا بعداً شاید بتونه براتون یکی از این زایمان هایی که با من انجام دادیم تو ایران رو براتون تعریف کنه. خانم یکتا هستی؟ ما به هیچ عنوان به مادر نمیگیم زور بزن، بهش میگیم وقتی که داره این پرینه کامل باز شده، کران کرده بچه، اون لحظه به مادر یاد میدیم نفس بکشه، فوت بکنه و این کاملا تیرها رو کم میکنه. حالا اگر خانم یکتا وصل شدن، از بچهای اینترنشیپ من خانم یکتا هستن الان اینجا که سر زایمان عملی با من بودن، یا بچهای اینترنشیپ قبلی هم اگه دوره‌های دیگه باشه باشون در تماس باشین میگن، اونایی که دوره‌های عملی با من بودن، اصلا اون حتی گرویدی کم پارگی نمیدیم، چه برسه به اپیزیوتومی. Most tears happen when the mother pushes the baby out too fast. It just explodes out. So you have to slow everything down. Yeah. بیشترین پارگی وقتی هستش که مادر وقتی زور میده، یک دفعه زور ناگهانی میده و سریع پرینه پاره میشه. و یکی هم که کمپرس گرم بذارین، ماساژ و کمپرس گرم، و اینکه به مادر بگین زور نزنه، فوت کنه، نفسای کوچولو بگین، که اینا تکنیک‌ها رو بهتون گفتیم تو دوره پیشرفته. Yes. Okay. Thank you. Any more question? ما تقریبا 15 دقیقه از کلاسمون گذشته، از ساعت کلاسمون. I guess because it is Sunday here and I have to go for my only half day weekend. So, and even Mrs. Gail, she has to go to take rest. We don't have much time. Everybody turn on your video, say bye, say thanks, and send your love to Gail for her nice stream. بچه ویدیوتون روشن کنین و دستای پر از مهرتون و تشکرتون رو برای خانم گیل برای اینکه وقت رو برای شما گذاشته تکون بدین و ازش قدردانی کنین. Bye bye ladies. Thank you so much.
Sorry I was late. مرسی عزیزانم، روز خیلی خوبی براتون آرزو میکنم تا یک شنبه آینده. هر یک شنبه ما این برنامه رو داریم. خانم انجبیل مدار، مرسی که دوستان عزیز دیگه ای هم آوردی که هم خودت علمت داری اضافه میکنی، هم کمک میکنی دیگران رو هم تو این مسیر داری سوق میدی. واقعا باعث افتخار ما هستین و من بهتون افتخار میکنم. آفرین به این روح بزرگ. امیدوارم همه ما هم یاد بگیریم هم یاد بریم، این چرخه رو کمک کنیم بزرگتر و بزرگتر و بزرگتر بشه. هر آنچه برای خودمون دوست داریم برای دیگرانم بخوایم. مرسی عزیزانم، روز خیلی خوبی براتون آرزو میکنم. من چون یک شنبه تعطیل، به یه نصف روز فقط تعطیل دارم و باید برم. دوستتون دارم. خدافظ. خدافظ.